دیروز کسی از دوستان در صفحه شعر گذاشته بود که ونج را در خواب دیدم و در آن تصویرهای ناب از این سرزمین داشت. آن صفحه را دیگر نیافتم، اما ونج در حقیقت دیار افسانه است. بنده سال 2014 سفری سبزی یادماندنی به این سرزمین مرمرین داشتم و از شگفتی و شیفتگی تصویر طبیعت و مردم ونج را در چند بیت سروده بودم. با پاس محبت و صمیمیت و بزرگی های این مردم دیار امروز این شعر را به میان گذاشتم. هر کسی که به ونج پرگنج آشنا باشد در این شعر تصویری بدیعی سیمای این گوشه بیشتی را خواهد دید. عطر زلال، رائحه بوستان ونج، باغ بهشت، پیشکشی مهمان ونج، سنگش هم از زمرد و یاقوت و مرمر است، از چار مغز و توت مویز است نان ونج. ونجاو موج پوش که چون شیر می دمد، جاری است با دعای شبی مادران ونج. هر پیر پیر حکمت و هر کوی کوی دوست، محراب عشق گوشه هر خاندان ونج. بر راستی ارعر 100 ساله اش قسم، کز راستی است گوهری آزادگان ونج. شیراز محفلش همه لطف و لطیفه است، جاوید باد مردم شیرین زبان ونج. سیمای خسروانی و فرهنگ خسروی، رستم دمیده بر رگ و روحی جوان ونج. هرگز غبار خاکی زمین را ندیده است، آن شانه بلندی جوان پهلوان ونج. ترسم که بود پرست شود مردی پارسا، چون بگذرد به کوی نکوی بتان ونج. ای دل اگر ز غصه آفاق خسته ای، سبه بگیر از سر دستورخان ونج. پای مزار پای بلندی سعادتش، مولای صدر و بدر ولی پاسبان ونج. چون آسمان به قله او تکیه می زند، یا رب ستاره زار بود آسمان ونج.